اگر حضرت علی رضی الله عنه ابوبکر و عمر و عثمان رو دوست نداشت و رابطه صمیمانه و رابطه دوستانه عاطفی ایمانی ربانی خدایی نبوی با این بزرگواران نبود، تو انتخاب اسم فرزند که دیگه چه؟ انسان حق خودشو داره. حالا میگیم به زور عمر گردنش انداخت، طناب بردش، بیعت ازش گرفت به زور با قدرتی که داشت. یعنی عمرم طناب انداخته گردنش که اسم پسرت بذار اسم من. این که دیگه وارد نیست. تفکیک نکنیم. ششم و هفتم و هشتم و نهم عباس الاکبر، عثمان، عبدالله الاصغر، جعفر، از مادری به اسم ام البنین بنت حرام. هر چهارتا در کربلا شرکت داشتن همراه برادرشون امام حسین و هر چهارتا به شهادت رسیدن. دهم محمد الاصغر، مادرش ام ولد بوده، در کربلا شهید شده همراه برادرش امام حسین. یازدهم و دوازدهم یحیی و عون، از همسری به اسم اسما بنت عمیس. سیزدهم عمر، از همسری به اسم ام حبیبه تغلبیه. عمر از همسری به اسم ام حبیب التغلبیه. و چهاردهم محمد الاوسط، از همسری به اسم امامه بنت زینب بنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. 14 فرزند پسر، همشون خواهان شهادت. وقتی باباشون چه شهید میشه همشون خواهان شهادته. باباشون بهشون گفته و جدشون بهشون گفته که بهترین مرد شهادته. اما دخترانه و بعضی روایات ضعیف هست که فرزند 15می هم به حضرت فاطمه و علی نسبت دادن به اسم محسن که در شکم فاطمه مرده و مرده به دنیا آمده در نتیجه ضربتی که حضرت عمر بر شکم فاطمه وارد کرده و سقط جنین کرده. جنین در شکم فوت کرده و مرده به دنیا آمده و سبب شهادت فاطمه شده. تاریخ میفهمه که فاطمه وفات یافته، چند سال بیشتر نیست که میشنویم فاطمه شهید شده. اگر شهید شده پس کسی که خنجر وارد کرده یا ضربه زده کی بوده؟ اگر عمره که دروغ محضه. این روایتی دروغینه صرفاً برای اختلاف بین مسلمین. کتب تواریخ معتبر و موثوق، هم کتب تواریخ مسلمین و هم بیگانگان، شیعه و سنی، چه دستایی در کاره. چطوری عمر به خودش جرأت میده که به دخت پیامبر صلی الله علیه وسلم که شوهرش علی است چنین اجازه‌ای بده بزنه ضربه تو شکمش؟ تاریخ ننویسه که عکس العمل از اهل مدینه و همسرش که علی شیر خداست. دیشب درباره شجاعت حضرت علی گفتیم، مثال هایی رو چه مطرح کردیم در غزوه خندق و در جنگ بدر و در بستر مرگ خوابید در شب هجرت پیامبر صلی الله علیه و سلم. چه تاریخ نقل نکرده که بلند شدن قیام کردن شمشیر رو از غلاف بیرون کشیدن برای حفظ ناموسشون. تاریخ ننوشته. پس از کجا وارد تاریخ اسلامی شده؟ چه دستی پشت کاره؟ چه کسانی میخوان که
آرامش از امت اسلامی و وحدت و اتحاد از امت اسلامی بگیرن. چه بازاری در کاره که اگر حقایق رو بگیم بازار کساد میشه، تجارت کساد میشه، بازار خیلی ها تعطیل میشه. بعضی موقع بازاره از کانال اختلاف یه تجارتی راه افتاده. تفرقه بنداز، حکومت کن. در هفته وحدت باید حقایق گفته بشه تا وحدت کامل ایجاد بشه. حقایق رو اگر سانسور بکنیم، تو هفته وحدت مجامله بکنیم، چیزی که بالاخره میدونیم که بعد از هفته دوباره مطرح میشه، سانسور بکنیم و مسائل و چابلوسی و مداهنه و مجامله، هیچ موقع به وحدت نمیرسیم و دچار مشکل میشیم. پس حضرت عمر رضی الله عنه چنین اجازه‌ای و چنین جرأتی به خودش نمیداده که بیاد چه همچی کاری بکنه. دو، و حضرت علی اجازه نمیداده رضی الله عنه که بزنن تو شکم همسرش و سالم باشه و زنده باشه و تو مدینه باشه. حضرت علی که ما درباره شجاعتش و مترسیش و غیرتش و ناموس پرستیش و نیرومندیش و مهارتش برای شمشیر زدن و تعصبش چند شب پیش صحبت کردیم، مگر این که اون علی که میگن عمر زد به شکم همسرش هیچ عکس العملی نشون نداد، اون علی غیر از این علی است که شوهر فاطمه است و داماد پیامبره. علی بی غیرت، بی ناموس، ذلیل، جبان، ترسو، بی خاصیت. اما علی که ما سراغ داریم و فضائلشو داریم میگیم، اون علی به عمرو ابن عبدود مهلت نداد، به ولید ابن ربیع عتبه مهلت نداد تو غزوه بدر. هنوز شمشیرشو از غلاف نکرد. پهلوان قریش کارش ساخت. اون علی که در غزوه خندق دیدیم، اون علی که در غزوه بدر دیدیم، اون علی که در جاهای دیگه دیدیم، اون علی خیلی